سلام عرض ادب به خسته نباشید به تمام کاربران سایت اسپای 24 و کی 24. امروز آموزش ثبت نام و برنامه رو به شما توضیح میدم که چطور میتونید داخل سایت کی 24 استفاده کنید. خب اولین قدم که وارد سایت آموزشی ثبت نام شدید، اینجا مرحله به مرحله به شما آموزش دادیم. حالا شما باید از طریق وبسایت کی 24 وارد بشید. اولین مرحله هستش. وقتی شما اینجا رو کلیک کردید، نیاز هستش دکمه ثبت نام رو کلیک کنید و به صفحه ثبت نام هدایت میشید و در اینجا قسمت رجیستر رو کلیک میکنید و اینجا زبان فارسی رو انتخاب میکنید. زبان تبدیل میشه به زبان فارسی. نام خودتون رو وارد میکنید، صورت ترجمه زبان انگلیسی وارد کنید و یک ایمیل معتبر. یک کد دعوتنامه دارید حتما اینجا وارد کنید. اگر ندارید یک پاسپورت عمد انتخاب کنید و تکرار تیغ قبل وبسایت و قسمت ثبت نام رو کلیک میکنید. اینجا این صفحه برای شما ظاهر میشه. حتما قسمت دستگاه مورد نظر شما که قصد دارید نظارت کنید انتخاب میکنه. برای مثال من دستگاه اندروید انتخاب میکنم، پکیج مورد نظرم انتخاب میکنم و گزینه زرین پالو انتخاب میکنم و پرداخت رو میزنم. و شما زمانی که پرداختتون با موفقیت انجام بشه، اینجا شما کارتتون رو وارد میکنید، CVV و درگاه رو که پرداخت کردید دکمه پرداخت رو که کلیک کنید به صفحه اصلی وارد میشید و یک پیغام پرداختتون با موفقیت به این صفحه هدایت میشید. بعد میتونید این داخل قسمت لیست کار اینجا لایسنس خودتون و تمام چیزی که نیاز دارید رو ببینید. تا زمانی که در حال حاضر پکیج نداشته باشید، این پیغام شما قابل نمایش هستش. خب من خارج میشم، روش دوم توضیح میدم و از طریق خود گوگل هم شما لگین کنید و بدون هیچ نیازی به اطلاعات ببینید که اینجا اومد و لایسنس قابل استفاده هست. شما میتونید لایسنس کپی کنید و روی دستگاه مورد نظرتون نصب و فعالسازی رو انجام بدید. حتی دقت داشته باشید برای پرداخت اگه شما زمانی که زبانتون انگلیسی باشه، خب به درگاه بین‌المللی وصل میشه و امکان خرید از طریق درگاه تومانی نخواهید داشت، یعنی از طریق پیپال امکان پذیره. ولی اگه زبانتون رو به زبان فارسی تغییر بدید، میتونید از درگاه زرین پال یا پرداخت عضو شتاب استفاده کنید. پاینده بشید.